من در این ویدیو اول به شما نشون میدم که جادوگری از لحاظ علمی امکان پذیره. بعد در انتهای ویدیو راه رسیدن به این منظور رو براتون شرح میدم. یعنی برای اینکه بتونید اولین جادوی زندگیتون رو انجام بدید. به چه مفهوم؟ یعنی بتونید از راه دور روی کالبدهای ذهنی و کالبدهای روحی اشخاص دیگه تأثیر بذارید و حالشون رو خوب یا بد کنید. البته اول اخطار بهتون بدم که اگر بخواید اثر منفی روی دیگران بذارید، این اثر منفی بیشتر از این که روی اون شخص اثر کنه، روی خود شما اثر میکنه. چون تو این روشی که من بهتون یاد میدم باید احساستون رو منتقل کنید. یعنی این انتقال احساساته که امکان پذیره و شما میتونید احساساتی رو که در لحظه به خودتون میگیرید روی اشخاص دیگه منتقل کنید و اون شخص یا اشخاص رو با اون احساس خودتون همفاز یا همسو کنید. عزیزان، در چند تا ویدیو من براتون شرح آزمایش دو شکاف یانگ رو دادم. آزمایش بسیار مهمیه. 1000 بارم اگه بخوام شرح بدم باز نمیتونم حق مطلب رو ادا کنم. پس لطفا یک بار دیگه به توضیح مختصر این آزمایش دقت کنید. یک آزمایشی بود، اومدن با یک تفنگ الکترونیک الکترون ها رو شلیک کردن، از 2 تا شکاف عبورشون دادن و در انتها در اون جایی که مقصد این ذرات الکترون بود یک صفحه سنجش قرار دادن. در ابتدا خیلی راحت آزمایش رو انجام دادن و دیدن که این ذرات الکترونیک، ذرات الکترون حکم امواج رو دارن، یعنی دارن حالت موج رو از خودشون بروز میدن. بعد به صورت خیلی اتفاقی اومدن این آزمایش رو مشاهده کردن. یک مشاهدهگر کار گذاشتن و خیلی تعجب کردن، دیدن دیگه اون ذرات، اون امواج حالت موج رو نشون نمیدن و دارن حالت ذره رو به خودشون میگیرن. یعنی با یک مشاهده ساده امواج تبدیل به ذره شدن، یعنی از هیچ خلقت بروز کرد، ماده خلق شد. اول شک کردن، گفتن شاید تو آزمایش مشکلی وجود داشته. بارها و بارها این آزمایش رو در شرایط مختلف تست کردن، دوباره آزمایش رو انجام دادن، 10 بار، 100 بار. یعنی تمام دانشمندا که این خبر رو شنیده بودن دوباره این آزمایش رو تکرار کردن و هر بار دوباره همون نتیجه رو گرفتن. خیلی عجیب بود. عزیزان دقت کنید، لب مطلب اینه. یعنی با یک مشاهده ساده، با یک توجه ساده، امواج و انرژی حالت خودش رو تغییر میده و از موج تبدیل به ذره میشه. این رو در شرایط دیگه هم تکرار کردن. یعنی اومدن دیگه مشاهدهگر کار نذاشتن، اومدن از راه دور یک آزمایشی رو ترتیب دادن و گفتن بیاید در آزمایش ما شرکت کنید. ما یک آزمایشی داریم با این شرایط، میخوایم از راه دور شما به این آزمایش تمرکز کنید. عزیزان بار دیگه تعجب دانشمندان بروز کرد. یعنی فقط توجه از راه دور باعث شد که امواج حالت خودشون رو تغییر بدن و به ذره تبدیل بشه. این خیلی عجیب بود. یعنی یک توجه ساده، یک مشاهده ساده میتونه حالت انرژی یا حالت ماده
یا حالت ساختارهای کوانتومی رو تغییر بده، از هیچ ماده خلق کنه. این لب مطلبه که باید در موضوع خودمون به کار بگیریم. یعنی شما با یک توجه ساده میتونید کالبدهای انرژی دیگران رو تغییر بدید. این اثبات علم جادوگریه. حالا چرا اسمشو جادوگری گذاشتم؟ اگر به 100 سال پیش برگردیم، در زمانی که هنوز ریکی به دنیا معرفی نشده بود و کسی هم از آزمایش دوشکاف یانگ خبری نداشت، اساتیدی بودن که از راه دور روی دیگران تأثیر میذاشتن. عموم مردم، عامه مردم و به خصوص روحانیون و افراد قدرتمند اون روزگار به اینجور اساتید لقب جادوگر میدادن و در کشورهای غربی اینها رو دستگیر میکردن و خیلی رو در آتیش سوزوندن به عنوان جادوگر. ولی عزیزان، ما خیلی خوششانس هستیم، در برهه‌ای داریم زندگی میکنیم که علم راز این کار رو برامون فاش کرده. یعنی از لحاظ علمی ما فهمیدیم چرا این اتفاق میفته. و برای شمایی که دوست دارین کار رو یاد بگیرید، عزیزان، در مرحله اول باید ذهنت بپذیره که یک کار امکان پذیره. اگر ذهنت بپذیره، به خصوص از لحاظ علمی، دیگه بعد از اون میتونی وقت و انرژی تو به صورت عالی و کیفی متمرکز بر اون کار کنی. این خیلی مهمه. نمیگم از لحاظ ظاهری، سطحی. از لحاظ سطحی شما میتونی یه گوشه بشینی بگی من دارم فکرم رو روی جایی متمرکز میکنم. منظورم از لحاظ کیفی هست، یعنی از اون لحاظ تمرکزی که در ذهنتون دارید باید با کیفیت باشه تا این عمل به وقوع بپیونده. حالا من این مسائل رو در یک دوره آموزش خصوصی به نام دوره تأثیر از فاصله با جزئیات شرح دادم. 3 ویدئوی بسیار پر اهمیت درش هست و تمریناتی که عالی طراحی شدن که شما ظرف مدت 1 سال الی 2 سال بتونی از راه دور بر دیگران تأثیر بذاری و حال اونها رو خوب یا بد کنی. البته اول ویدیو اخطار دادم، اگر بخوای از راه دور روی شخصی اثر منفی بذاری، اول از همه خودت آسیب میبینی. چرا؟ چون شما اثری رو میتونید بذارید که خودتون داشته باشید. حسی رو میتونی انتقال بدی که اون حس رو خودت به خودت بگیری. پس اگر بخوای یک حس منفی رو انتقال بدی، خودت باید آغشته به اون حس منفی بشی. چقدر؟ 100%. حالا از این 100% چقدرش رو میتونی انتقال بدی؟ مثلا بسته به تمرینایی که انجام دادی 20%، 30%، نه نهایتا 50%. پس میبینی از 100%ی که میتونی خودت اون حس بد رو به خودت بگیری، میتونی نهایتا با کلی تمرین نهایتا 50%ش رو روی دیگران تأثیر بذاری. پس عزیزان، هیچ موقع تلاش نکنید روی دیگران اثر منفی بذارید. به راحتی میتونید اثر مثبت رو بذارید. چرا؟ چون خودتون باید اون اثر مثبت رو به خودتون بگیرید. و چه چیزی بهتر از این؟ ذهنتون هم هیچ مخالفتی با شما نمیکنه، چون مثلا میخواد یک حس اعتماد به نفس رو به شخص دیگه انتقال بدی. باید این حس اعتماد به نفس رو در وجودت پرورش بدی و بسیار زیباست، راحت هم هست. این حس اعتماد به نفس رو توی خودت پرورش میدی، اون حس رو به خودت میگیری و نهایتا این حس رو با توجه انتقالش میدی به شخص دیگه ای. این کار جزئیات داره. همونطور که ذکر کردم
در دوره آموزش خصوصی تاثیر از فاصله تمرین‌های بسیار حرفه‌ای رو با جزئیات بیان کردم. اگر میخواید به این دوره دسترسی داشته باشید، از لینک تلگرام در بایو یا در دیسکریپشن استفاده کنید و با خود من ارتباط مستقیم داشته باشید. مفهوم دیگه‌ای که در جادوگری و انجام جادو باید اون رو درک کنید ذهن کره هست. ذهن کره یعنی چی؟ یعنی ذهن کره زمین. برای اینکه خیلی مختصر شرحش بدم، خودتون رو تصور کنید. مغزتون که کار میکنه، اطراف مغزتون یک فضای کوانتومی تشکیل میشه. این فضای کوانتومی از ذرات و انرژی های کوانتومی تشکیل شده. همون چیزی که جریان های الکتریکی و مغناطیسی مغزتون ایجاد میکنه و در اطراف مغزتون یک حاله مغناطیسی ایجاد میکنه، یک حاله الکتریکی و الکترومغناطیسی ایجاد میکنه که ما بهش میگیم ذهن یا ذهن کوانتومی یا مغز کوانتومی. کل انسان هایی که روی کره زمین دارن زندگی میکنن این مغز کوانتومی رو دارن و هر شخصی بسته به قدرت ذهنش از 20 سانت تا چندین متر برد این ذهنش هست، این حاله مغناطیسیش هست. و وقتی تمام این ذهنها به هم مربوط میشن یک ذهن مشترک رو ایجاد میکنن، یک ذهن اشتراکی رو ایجاد میکنن که دور تا دور کره زمین رو فرا گرفته. من به این ذهن اشتراکی میگم ذهن کره، یعنی ذهن کره زمین. و در علم جادوگری امواج ذهنی شما در درون این ذهن کره سفر میکنه. یعنی یک ساختاری وجود داره که امواج ذهنی شما، خواست شما و اهداف شما را در خودش انتقال میده از یک نقطه به نقطه دیگه و این فقط با یک توجه انجام میشه عزیزان. کار سختی نیست. همانطور که در آزمایش دوچکاف یانگ شرح دادم، فقط با یک توجه این کار انجام میشه و ساختارهای کوانتومی حالت خودشون رو عوض میکنن و هیچ چیزی کوانتومی تر از ذهن شما وجود نداره. کوانتومی تر از ذهن کره وجود نداره. در این ذهن کره، در این ذهن کره زمین، خواست شما، افکار شما و ذهن شما به راحتی سفر میکنه. فقط باید یاد بگیرید خواستتون رو سوار بر این امواج کوانتومی کنید تا بتونید به خواستتون برسید. در آخر لازم به ذکره که عزیزان، آزمایش دوچکاف یانگ هنوز پر از ابهامه. دانشمندان نزدیک 100 ساله دارن تلاش میکنن پرده از اسرار این راز بردارن ولی هنوز موفق نشدن. یعنی امواج ذهنی ما یا امواج روحی ما خارج از دایره درک لوازمیه که این فرکانس ها رو سنجش میکنن. یعنی هنوز امواج ذهنی رو نشناختیم، امواج ذهنی که خارج از ذهن سفر میکنن، ولی داریم اثراتش رو میبینیم. اثراتی که روزگاری به اون جادو میگفتن ولی الان پرده از رازها برداشته شده و شما یه نوعی هم میتونی با 1-2 سال تمرین های ساده ای که در دوره تاثیر از فاصله برات شرح دادم، میتونی با 1-2 سال تمرین به سادگی به اون تسلط پیدا کنی. اگر خواستید از لینک تلگرام در بایو یا در دیسکریپشن برای ارتباط مستقیم با خود من
استفاده کنید. از اینکه تا پایان ویدیو با من همراه بودید سپاسگزارم. تا دیداری دیگر، بدرود.